سلام علیکم. نام از ما کیت جکسون است و یک وکیل مهاجرتی هستم. شماره من از ما 128109 است. بسیار ببخشید فارسی از من خیلی ضعیف هستم. همکار من است، کمک میکنه، ترجمه میکنه. سلام بر همه. نام کیت جکسون است و نام شماره مار نخود برای شما با اینا وکیل مهاجرتی هستند و میگم که فارسی ما بسیار ضعیف است، خوب نیست. معذرت میکنم و ما همکارشون هستم و باشن کمک میکنیم در ترجمه بعضی معلومات. So in this video, we want to give you some information on how to register with the Australian Government Department of Foreign Affairs and Trade. در این ویدیو ما برای شما بعضی معلومات میتونیم که چطوری مثلا میتونید شما ثبت کنین یا ثبت نام کنین در وزارت امور خارجه و خزانه. You should consider looking on the home page first of on the website of the DFAT or the Department of Foreign Affairs and Trade. The short way to say the name is DFAT. So I recommend that you go onto the DFAT website, which is www.dfat.gov.au. شما در اول فقط در وبسایت چیز بروید، وزارت امور خارجه که اونا مثلا به نام DFAT و DFAT یاد میشوند و وبسایتشون هم هست dfat.gov.au. So there's emergency contact details over here on the right hand side, as you can see where my cursor is. در طرف دست راست که تیرک کامپیوتر که شما میبینید، در طرف دست راست همه تماس‌های اضطراری یا در حالت اضطراری اگر باشه تماس‌ها، شماره تماس اینا در اونجا نوشته است. Okay, so the Australian government has been recommending that people who are in danger in Afghanistan and other countries because they fear being deported to Afghanistan can register for assistance with the Department of Foreign Affairs and Trade. دولت استرالیا تصمیم گرفتن و میخوان که یک کمک برای کسایی که در افغانستان هستن و در حالت خطر هستن و در کشورهای همسایه هم که در کشورهای دیگه هم هستن که مثلا خطری را دارن که دوباره پس دمرد شوند یا دیپورت شوند، اینا از طریق وزارت امور خارجه میخواد که کمک همکاری برایشون بکنه. Something that is important to understand is that the capacity of DFAT is extremely limited, so they are focusing on Australian citizens, permanent residents, and visa holders. و یک چیز بسیار مهمه که شما در یادداشت داشته باشین و متوجه باشین است که دولت استرالیا همی خواهدگاه مثلا همکاری و کمک بسیار که حالات محدود داره. اونا میتونه فقط برای کسایی که شهروند استرالیا باشه یا اقامت دائمی داشته باشه و یا مثلا یک ویزه از استرالیا داشته باشه و کمک برای اونا زیادتر بکنه. They are also hoping to be able to help the immediate family members and other people as well, the immediate family members of Australian citizens, permanent residents, and visa holders. But again, because of this crisis being such a terrible situation, it is very difficult for them to be able to help obviously everybody who needs help. So it's important that people are realistic and understand that there is a very high chance that they won't be able to help them. در این حالت دولت استرالیا چون به خاطر میزی که امیدوار و ایستن کوشش میکنن که همکاری برای همگی بکنن، ولی چون به خاطر که همین حالت
اضطراری یا حالت خراب یا وضعیت خطرناکی که در افغانستان پیش آمده فقط برای کسایی که مثلا شهروند استرالیا رو دارن یا اقامت دائمی رو دارن یا یک ویزه که مثلا از خود استرالیا داشته باشن درباره فامیلا و اقارب نزدیک اونا یعنی برای فامیل خودشان اولیت میده و کوشش میکنه که اونا رو کمک کنه. ولی کسایی که مثلا اگر مثلا هر کسی باشه یا از این ویزاها و اینا برخوردار نباشه چانس بسیار کم است امیدواری زیاد نداشته باشن. So there is more information available on their website, and you can also contact them using the contact details that are on this part of their page. در وبسایت اینا معلومات‌های بیشتر هم در این مورد وجود داره و شماره‌های تماسی که مثلا در روی صفحه امیل الان می‌بینیم شما از اون طریق هم مثلا شما میتونید معلومات بگیرید و در وبسایت اینا مثلا وبسایت آسترالیا می وبسایت وزارت امور خارجه معلومات‌های بیشتر زیادتری وجود داره که شما میتونید مزبط باشید. So to register your details, there's a different website, which is no, sorry, it's not. It's covid19.dfat.gov.au. و یک وبسایت دیگه که شما معلوماتاتون در آن راجستر یا ثبت میتونین بکنین وبسایتی است به نام covid19.dfat.gov.au. And I think it's COVID-19 because before the crisis in Afghanistan, they were focusing on people who were trying to return back to Australia because of the COVID-19 pandemic. And I just think that they didn't have time to make a new website, so they're using the same one. چون به خاطر که وبسایت به نام کووید 19 به خاطر ازی است که قبل از حالت اضطراری یا حالت پیش آمده که در افغانستان چیز بود آمده قبل از یعنی کووید 19 بود یعنی کرونا ویروس بود به خاطر از اون کسایی که مثلا استرالیایی های شهروندان استرالیایی که مثلا دوباره میخواستن پس به کشور برگردن این یک وبسایت به خاطر ثبت نام از اونا جور کردن ولی این حالت اضطراری در افغانستان پیش آمده اینا تا حالا نتوانستن که یک وبسایت نو یا جدید درست کنن به خاطر از این وبسایت covid19.dfat.gov.au استفاده میکنن. So then for the registration process, normally you need to go down the bottom of the screen and click on register. وقتی که در وبسایت رفتین به خاطر ثبت نام کردن به خاطر رجیستر کردن در آخر صفحه پایین یک چیزی که در اسکرین شما حالا میبینین به نام رجیستر نوشته شده است که روی آن شما کلیک میکنین یا دکمه فشار میتین برای رجیستر نمودن. So then you can make an account for yourself. So I'm just going to put my details, and then before making this video, I'll do it more slowly. And before making this video, I made a new email address for myself just to be able to show you how to do it. الان به خاطر از اینکه ما بتونیم شما رو کمک کنیم براتون نشان بدیم که مثلا چه رقم شما حساب براتون درست میکنید در این وبسایت ما یک ایمیل نو دوباره درست کرده بودم و به خاطر از اینکه که بتونیم مثلا معلومات‌های خود رو بهش بندازیم که حساب جور کنم تا که بر شما نشان بدم و شما از روی ازو بتونید که براتون حساب جور کنیم. So on this first page, you write your first name and your last name. در این صفحه اول قسمی که میبینین شما در اولش هست نام خود و در خانه دوم تخلصتونه نوشته میکنید. Then click on next down the bottom right corner. در طرف دست راست پایین next فشار میتین برای صفحه دیگه.
and then you can put your phone number with the country code. So I'm in Australia, so the country code is 61. And then I'm just going to make up a phone number. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. و در صفحه دوم وقتی کلیک کردین در صفحه دوم که شما آمدین از شما مثلا نمبر تلفن میخواد که در نمبر تلفن حالا اینا خودشون گفت ما یک نمبر از پیش خودم میزنیم به خاطر نشان دادن که در اول مثلا در اول از اون جایی که نمبر است امو کد یا کد کشور که مثلا هر کشوری که هستین اول کد کشور میزنین بعد نمبر تلفن خود میزنین. And then in this box you write your email address. در خانه پایینیش ایمیل آدرس خود میزنین نوشته میکنین. This email address is only for this video. I'm going to delete this account after, so please don't try and email it. و این ایمیل آدرسی که حالا ما نوشتیم این یک ایمیل آدرسی هست که بعد از خلاص شدن همی جور کردن حساب ما این ایمیل آدرس رو دیلیت میکنم کوشش کنیم که این ایمیل آدرس بر من ایمیل چیزی نفرستیم. And then you click next to move to the next section. بعد همون دکمه next فشار میدین تا به صفحه دیگه برویم. Okay, and then on this page, it is saying that the information will be used by the Australian government, and that you click agree or disagree depending on whether you give them your permission. How the Australian government uses that information is available by clicking on here, but I don't need to read that, so I'm going to click agree. در این صفحه که میرسیم یک متن نوشته شده درباره از که دولت آسترالیا معلومات شما را جمع آوری میکنه به خاطر ثبت کردن برای خودشان و اگر مثلا در چی طریقی که اینا مثلا معلومات شما را معلومات شما را اینا جمع آوری میکنن در طرف دستراس یک رنگ آبی کیر نوشته شدن بهترین که از اونجا مثلا روی اون دکمه از اون فشار بدید و معلومات رو ببینید مثلا کدام معلومات است که دولت میخواد بگیره جمع آوری کنه و یا شما مثلا با اون موافق هستین یا نیستین. بعد در پایینش دو دکمه دیگه است یکیش اگریس که به معنای زیر میده که شما موافق هستین یکی دیس اگریس که معنای زیر میده که نه شما موافق نیستین که معلومات شما جمع آوری شده. بعد شما باید اگری رو بزنین فشار بدین دکمه اگری رو که شما موافق هستین که برای صفحه بعدی بتونین پیش بریم. So we click next. بعد دکمه next فشار میدیم. Yeah, so basically in the last bit we were saying agree that we were also saying that we agreed to receive emails from DFAT. در این صفحه که آمدیم چون دکمه موافق بودن شما فشار دادین بعد شما در این صفحه آورده و در این صفحه معمولا نمیست که مثلا شما موافق شدین که مثلا به خاطر جمع آوری معلوماتتان و به حساب از این که دوباره پس شما بتونین ایمیل یا معلومات که از طرف دولت براتون میاد شما پس دوباره بتونین اونا رو اخذ کنین. So then it says check your email. So now I'm going to go to my email and hope that it worked because otherwise it's going to be a bit embarrassing. میگه دوباره با شما اونجا هدایت میده که برین ایمیلتون ببینین که چک کنین. حالا ما خودم ایمیل خود چک میکنم ببینیم که مثلا امور راجستریشن که شده دوباره تأییدیش در ایمیل آمده یا خیر. So there is nothing in my inbox, so I need to go to spam or the junk folder and check that in case it's gone to that folder. حالا ما سعی کردم در ایمیل ما در اینباکس چیزی نبود ولی مثلا اگر در اینباکس چیزی نبود معنیش است که ما یک دو تا آپشن یا دو تا انتخاب دیگه اونجا دارم در بین ایمیلم که یا جنک به نام جنک یاد میشه یا به نام اسپم
اونو و دو در ایمیل هر کسی که هر کدام اینا بود اونا رو میتونید شما چک کنین و ببینید ایمیل ممکن است در اونجا آمده باشه. So here it is in spam. So I'm going to click on it to open it. از ما ایمیل ما در اسپم آمده، ما روی همون ایمیل حالا دکمه رو فشار میکنیم تا ببینیم که ایمیل آمده چی هست. For some reason, the link hasn't worked properly. This is happening for a lot of people. So this is the link here. So what I'm going to do is copy and paste it by pressing Control. Well, you can figure out how to copy and paste, but on my computer, it's Control C. And then I'm going to go to a new window, copy that by pressing Control V, and then it'll open a new thing. بر ما در ایمیل اسپم ایمیل اسپم که ما که آمده بود ما او را یک لینک آمده بود و لینک برای بسیاری کسا این مشکل است که برای بسیاری کسا و لینک رویش دکمه رو فشار داده نمیتونید به خاطر کار نمیکنه و میتونید شما از همون لینک از همون ایمیل که قسمی که اینا انجام دادن لینک میتونید کپی کنین و یک براوزر نو یک صفحه نو باز کنین و در اونجا پیست کنین و پیش در اونجا بندازین که صفحه کار کنه و صفحه دوباره یک صفحه نو باز میشه. So now you can make a password for this for your account. حالا که در این صفحه که آمدین با اضافه کردن همون لینکی که در ایمیلتون بود در این صفحه که آمدین در این شما میخواهید که براتون پاسورد جور کنید. پاسورد اون قسمی که اینا جور کردن در خانه اول پاسورد میزنید. Except it didn't work before, so I'm trying another one. What? Now I've forgotten what I just put. یک دقیقه صبر کنین لطفاً کم وقت بدین. نشد دیگه. Okay, 8, 5, 3, 7. And then let's try that. No, they don't match. Okay, let's try again. This is because I'm making up a new password. All right. Woohoo! Should. در این صفحه قسمی که میبینین از شما پاسورد یا رمز میخواه به خاطر حسابی که شما درست کردین. در خانه اول شما براتون یک رمز یک پاسورد درست میکنید و در خانه دومش دوباره همون رمز که شما در خانه اول درست کرده بودین دوباره تکراری باید در خانه دوم همون رمز باید بزنین تا که همین رمز جور شده شما قبول شود. Okay, and then we click on change password and to move to the next part. در این پایین در این دکمه که پایین است که فشار میتونید به نام change password یعنی تغییر رمز است او رو باید میزنید تا به خاطر که رمزتون از حالت اولیش تغییر کنه که رمزی که خودتون درست کردین روی حسابتون باشه. Okay. All right, so now when you first open it, it will automatically have put the details, copied the details that you already put in into this new page. وقتی زمانی که دکمه تغییر رمز فشار دادین شما در این صفحه میاین در این صفحه که میاین در این صفحه امو معلوماتی که در اول شما به خاطر جور کردن حساب انداخته بودین او کسی که چی شده ثبت شده اونا را کسی دوباره براتون نشان میده. But it is important to understand that you need to put the details of the person who is trying to who is in need of help, the person who is the traveler.
ولی رو شما یادداشت داشته باشین که بسیار مهم است که معلومات های همان کسی که بسیار به ضرورت این هستن و میخواین که دوباره پس سفر کنن به استرالیا بیاین، معلومات اونها رو شما در اینجا باید درج کنید. So in here, I will just make somebody's details up. This is not a real person. در اینجا من خودم یک معلومات یک کسی مثلا غایب که موجودیت نداره، من میخوایم مثلا یک معلومات های اونا رو در اینجا پر کنم. And then later I will come back and delete this so that it doesn't stay in the system. و دوباره پس میایم و اینا رو از اینجا صاف میکنم و دیلیت میکنم که در سیستم خود از اینا ثبت نشد. But I am only deleting it because it's not a real person. Obviously, you wouldn't delete whoever you are putting into their system. ما دوباره میتونم پس اینا رو پاک کنم یا دیلیت کنم به خاطر از اینکه مثلا یک کسی غیبی هست که مثلا وجود نداره، مثلا نام ایناش درست نیسته، ولی مثلا اگر شما نام کسی را که مثلا در اینجا ثبت میکنین دوباره امکان نداره که پس دوباره پاک شود یا دیلیت شود. So in the first few boxes, you will write the person, usually you would put the head of the household as the person in this section. So you would put their details, so first name, last name, passport number, date of birth, phone number. معمولا شما مثلا وقتی که فرم را بخواین خانه پوری کنین، در اول نام کسی که مثلا کلان خانه است یا کلان فامیل است، نام از رو با شما درج کنین. باز مثال در خانه اول است نامش است، در خانه دوم تخلصش است، در خانه سوم نمبر پاسپورتش است، در خانه چهارم تاریخ تولدش است، در خانه پنجم نمبر تلفنش است. So in here you would put the best phone number to contact them in the primary phone number section, and then the second best phone number to contact them on in the in this next box, because the reception and things like that isn't very good in Afghanistan, in some places at the moment, and also because there's a risk that they might lose their phone or have it stolen or something. So it is good to have another phone number in there just in case. در خانه پنجم کسی که گفتیم که تلفن نمبرش و در خانه ششم جای تلفن نمبر است و این به خاطر از این است که اگر در خانه پنجم مثلا تلفن نمبری که همیشه مورد استفاده تان است که همیشه در دسترس تان بوده، در خانه پنجم شما درج میکنید و در خانه ششم تلفن نمبر مثلا دومی که اگر احیانا مثلا به خاطر از این میگن اگر احیانا تلفن نمبر که در خانه پنجم شما ثبت کردین یا گم میشه یا مثلا جایی هستین که آنتن نمیته یا مثلا جایی هستین که تلفن کار نمیکنه، باید اونا برای شما به تماس شود و که از تلفن نمبری که در خانه ششم پر کردین به اونا زنگ بزنید. در غیر آن در خانه پنجم همون تلفن نمبر معینتون که همیشه استفاده میکنین اما باید درج شود. The same thing with the email address. So the best one to contact them on, and then the second best one to contact them on. همون قسم در خانه هفتم و هشتم ایمیل آدرس، دو تا ایمیل آدرس مختلف. در خانه هفتم ایمیل آدرسی که همیشه در دسترستان است، همیشه او مثلا شما چک میکنه و در خانه هشتمش هست یک ایمیل آدرسی که در صورتی که مثلا در اون ایمیل آدرس خانه هفتم به شما رسیدگی نتونن، با خانه هشتم ایمیل آدرسی که شما درج میکنه که باید مختلف باشد اون اساسی که شما. So then you can put the person's gender. و بعد از او کسی که خود مشخصات کسی که یا زن است یا مرد است اون رو میذاریم. The street that they are in. و بعدش خانه دیگه که هست که آدرس سرک شما مثلا سرک یا خانه که شما زندگی میکنین.
فقط نام سرکش. What's a street in Kabul that I can write? کارت سخی. Is that the name of the No, street or Cortez- that's the area? Yeah. میتونی سرک سخی. Saraki Sahi. Is that right? بله. Okay, and then city the traveler is in, so let's just put Kabul. استیت کابل، سیتی کارت سخی. No, okay. Is this Karti Sahi, you said? کارت سخی. Okay. And then state, Kabul. کابل. And then country, hang on, Afghanistan. Did you want to explain those bits, please? خود در قسم که اینجا اینا نوشتن امو که مثلا در گفتیم در اول کسته که امو نام سرکشه استریت نیم گفته نام سرکشه نوشتن بکنیم و در خانه دومش کسته که امو حساب آدرس چون کل آدرس مکمل در یک خانه نوشتن نمیشه. باید در خانه اول مثلا نام سرک نمبر خانه باشه، در خانه دوم کسته نام منطقه یا محل یا مشارک هستن، در خانه سوم کسته که امو ولایت کدام ولایت است یا کدام استیت میشه یا کدام امو حساب ولایت که مثلا کابل است اینا مثلا قسم خانه پوری کردن بوده کدام ولایت است نام ولایت نشته میشه. و در قسمت پنجمش کسته چون اینجا نوشته است country یعنی کشور کدام کشور است مثلا افغانستان است نام افغانستان اینجا نشته میشه. So you'll see that when you click in this box, then you need to start typing and then the Afghanistan will come automatically. قسمی که نام مثلا زدن امو وقتی که در سر باکس دکمه را فشار بتین او یک خانه به نام جستجو یا سرچ وقتی که شما حرف اول یا دوم یا سوم از این کشور که نشته کنین اوتومات خود در لیست کشورها میتونید که از بین لیست کشورها مثلا اگر افغانستان است افغانستان انتخاب کنید. And then the next thing is choosing the person's citizenship. So are they an Australian citizen, Australian permanent resident, a New Zealand citizen, other, or Canadian? So other is pretty much anyone who's not one of these options, other options, or Canadian citizen. بعد نام کشوری که شما نوشتین بعد از او آپشن یا انتخاب میه که خود نفر مثلا سیتیزن یا شهروند کجا هستن. فرض مثال شهروند استرالیا هستن، شهروند نیوزیلند هستن یا مثلا اقامه دائمی دارن در استرالیا یا مثلا از خود نیوزیلند هستن. بعد اون عدد که نوشته است اونجا عدد یعنی کسای دیگه که مثلا از کدام جای دیگه سیتیزن داشته باشن یا شهروند داشته باشن. بعدش یا مثلا از شهروند کانادا هستن. یعنی از هر کشوری که مثلا سیتیزن یا اقامت شهروند یا اقامت دائمی داشته باشن میتونیم که انتخاب کنیم. So in this case I'm choosing other because their citizenship is Afghan. در اینجا ما عدد را انتخاب میکنیم به خاطر از اینکه شهروندی اونا از افغانستان است چون لیست افغانستان در اونجا نبود. So then we're going to choose the other nationality that they have and the other and then Afghan is in this section. و بعد پایینش در خانه دیگه ما مثلا یک شهروندی دیگه مثلا باید انتخاب کنیم که در اینجا وقتی سر دکمه فشار میتیم اونجا نام افغانستان آمد. And then the next box is registering them. So the options are here. I'm seeking to return to Australia in the third quarter of 2021. I'm seeking to return to Australia in the fourth quarter of 2021, which is October to December. Sorry, I should have said July to September was the first option. I'm not seeking to return to Australia at this time, but would like to remain registered, or I no longer require assistance at this time. So we're going to choose the first box, the first option. در قسمت بعدی که است که مورد ثبت نام میخواد از ما، یعنی که مثلا به خاطر چی ما راجستر یا ثبت نام میکنیم.
به خاطر از که بعد بعضی انتخابات رو اینجا دادن که نشته کردن I'm seeking to return to Australia in the third quarter of 2021. به معنای از است که ما دوباره میخوایم پس با استرالیا برگردیم در قسمت در کوارتر سوم سال که سال 2021 مثلا کوارتر سوم از ماه جولای تا ماه سپتامبر است برای 3 ماه هر ربع سال در اینجا ذکر شده که اونا میگه که مثلا هر انتخابی که شما باید میگیرین مثلا میگن که ما در ربع سوم سال 2021 برمیگردیم از جولای در بین ماه جولای تا سپتامبر و انتخاب دومش است که I'm seeking to return to Australia in the fourth quarter of 2021. به معنای عزیز که ما میخوایم که دوباره با استرالیا برگردم به ربع چهارم سال 2021 که از ربع چهارم از ماه اکتبر تا ماه دسامبر است و انتخاب سومش I'm seeking to return to Australia at this time but would like to remain registered. و این آپشن و انتخاب سومش است که من دوباره نمیخوام پس به استرالیا برگردم در این وقت ولی میخوایم که ثبت نام باشم و حالت انتخاب چهارمیش که است I no longer require assistance at this time. حالا به معنای از است که ما در این موقع در این حالت در این وقت ما نیاز به کمک همکاری ندارم. So something that is important to know is that once you have registered, then you can come back in and change these details. So if you are able to, if you don't need help anymore, then you need to come back into this registration and then change it to I no longer require assistance at this time. و یک چیز مهم دیگه که شما مثلا هر وقت میتونید که دوباره پس برگردین دمی صفحه یا مثلا در بین حسابتون که بتونید که مثلا می انتخابا رو شما تغییر بدین. فرض مثال اگر مثلا شما بعداً میخواین میگن نه من دوباره مثلا زیاد از این به بعد همکاری کار ندارم پس میتونید که بین در حسابتون و آپشن و انتخاب چهارمی رو انتخاب کنید که من دیگه کمک یا همکاری نیاز ندارم. Okay. So Mazia would like to come as soon as possible. So I'm choosing the first option. خب حالا مرجع میخواد که دوباره مثلا برگرده با استرالیا هر چیز زودتر یا هر قدر زودتر که امکان داره باید برگرده و ما انتخاب اوله بیش شاید میکنیم. Then we go to the next part, which is, do you have a flight booked to Australia? So you can put yes or no. If you say yes, then it will give you options to, you will need to put information about that flight. And for most of our people, it's not going to be, relevant. Or have you had a flight to Australia cancelled? You can say yes or no. Again, most people are answering no and no to these two questions. در این بخش از صفحه معلومات پرواز شما رو میخواه و مثلا میگن که اگر شما مثلا در طرف منظورش do you have a flight booked to Australia یعنی به معنی از است که شما مثلا تیکت پرواز بوک کرده دارین برای استرالیا و برای بسیاری کسا مثلا چیزای هستن که مثلا مورد چیز نیستن که ندارن مثلا بعضی بسیاری کسایی مثلا یه چی رو ندارن و مثلا شما انتخاب نو رو میگیرن اگر یس بگین به موضوع زیست که از پیش شما معلومات های اضافی درباره تیکت و درباره پرواز و ایناتون میخواه ولی مثلا زیادتر کسان میگن نه رو انتخاب نکنن و در خانه دومی کسی از شما پرسان کرده که have you had a flight to Australia cancelled یعنی کدام مثلا پرواز شما برای استرالیا داشتین که کنسل شده اونم شما انتخاب میکنید نه. Okay. And then you need to put the address in Australia. So usually that would be the address of the person in Australia,
one of your friends or relatives, or somebody else who you will potentially be living with if you are able to come to Australia. و در این بخش زیست صفحه از شما آدرسی که در استرالیا باشد شما میخواین. یعنی منظورش از این است که مثلا اگر شما کسی رفیقی یا اقوامی یا مثلا کسی از فامیلاتان در استرالیا دارین در کدام آدرس زندگی میکنه، آدرس مکمل اونا رو با شما دینجیتش کنید. Okay, so I'm going to write in here just a made up address again. So I'll put number 1 Bamiyan Street in Dandenong, and the postcode, and my internet's a bit weak, and then Victoria for the postcode. No, sorry, Victoria for the state. Where is Victoria? در این قسمت نوشتن آدرس است که در خانه اول شما نمبر خانه یا نمبر آپارتمانی که زندگی میکنن نمبر اونا رو بزنین. بعد در خانه دومش نام سرکه که در کدام سرک میشینن نام سرک نوشته میکنن. و در قسمت سومش هم منطقه یا محل یا ناحیه که مثلا اونا هستن نام اونا نوشته میکنین. و در قسمت چهارمش پست کد یا کد صاحبیشه نمبر به حساب نمبر میاد او رو نوشته میکنم. و در قسمت چهارمش همون ولایت یا استیتی که ما زندگی میکنم و مثال ویکتوریاس شما اون رو نوشته میکنم. So now I can save it by clicking that blue حالا من این button. رو بس ثبت میکنم. در قسمت دست راست در پایین دکمه به حساب به نام سیف بوده که یعنی ثبت میکنین یا حفظ میکنین چه؟ When you register, sorry, when you register somebody, then they're going to be in a list, so you can go back in and click on their name and then edit any of the details. و زمانی که مثلا شما سیف کردین بعد همون نفری که ثبت کرده خود اونو ثبت میشه راجستر میشه. بعد میتونین روی نام اونا دکمه رو فشار بتین و هر معلوماتی که شما میخواستین که کم کنین یا زیاد کنین یا مثلا تغییر بدهید میتونین از اون طریق کنین. And then you will see here that the registration status says it's open, so it's still an active registration. و در این قسمت شما میبینید که در پایین نشته که مورد رجیستریشن شما اوپن یعنی باز است، یعنی منظورش از است که تا حالا رجیستر است. And then it will have the record reference number, this one, which you can use in any communication with DFAT. و در این قسمت خانه اول یا در باکس اول همون رفرنس نمبر ریکارد شده. اونا از طریق از همون نمبر شما میتونید که همراه اداره دیفت یا وزارت امور خارجه شما در تماس شوید. So now if you want to change anything, edit anything, you can see there's a little pencil icon. So you just click on that bit and then it'll let you edit it. If you made any mistakes or something has changed, you can do that. و در قسمت معلومات هر باکس می‌بینید در طرف چپ معلومات ها نوشته شده، در طرف راست یک نشان مثل پنسل اینجا هست. اگر مثلا شما می‌خواستین تغییر بدین هر در خانه‌ای که می‌خواستین تغییر بدین آیا نام باشه یا تخلص باشه یا مثلا نمبر پاسپورت باشه یا تاریخ تولد باشه به سمت راستش روی علامت پنسل دکمه رو فشار میدین بعد تغییرات میتونید بدین. So now I'm going to add the other people that are hoping to travel with Mazia. Hello.
Did you hear me? حالا ما میخوایم که بعضی کسای دیگه را اضافه کنیم، کسانی که میخواین همراه مرجع سفر کنن. حالا ما میخوایم که معلومات اونا رو اضافه کنیم به اینجا. So I'm coming down the bottom to additional information and clicking edit so I can add more information. در پایین صفحه میایم و اینجا نوشته است که additional information، یعنی معلومات اضافی. در اونجا مثلا میتونم که کسایی که مثلا برای مرجع میخوان سفر کنن معلومات های اونا رو اینجا پخش کنم. Okay, so I don't know exactly how to, you know, what was I going to say? Yeah, there's no particular specific way of writing the information here, but I'll show you how I have been doing it. Did you hear me? I was saying there's no particular specific way to... در این قسمت تو یک اضافه نمودن معلومات یا نوشتن معلومات مشخص در اینجا نیست. So I'm مشخص writing... یک راه مشخص یا مثلا نوشتن مثلا یک حالت مشخص نیست که مثلا چه قسم باید اضافه کنیم، ولی ما بسیاری وقتا همیشه مثلا ما از این طریق استفاده میکنم. So for example, I write mother Khadija Mohammadi, date of birth, the first 1940. Oops. Passport number P123456 I think we're having an... در این قسمت همین طریقی که ما خودم استفاده میکنم این است که مثلا فامیلی ممبرز نوشته شده. فامیلی ممبرز یعنی که مثلا همون افراد فامیلی که کنارای مرجع میخواد سفر کنه. در اول نوشته کردیم مادر، نامش خدیجه محمدی، تاریخ تولدش، بعد نمبر پاسپورتش. And then yeah, date of birth is the short way of... DOB is the short way of writing date of birth. همین DOB که نوشته میشه مثلا مخففه تاریخ تولد، مثلا که میگن date of birth یعنی مثلا تاریخ تولد، یک مخففش است DOB. So then I'm going to add her children as well. So I'll put daughter, what's another name? Saliha Mohammadi, date of birth, first to the first. I'm just putting first to the first because it's random, okay? 1984. Oops. And then I might say no passport because Saliha doesn't have a passport. و در خانه دومش مثلا دختر مرجع است که ما نشته کردیم داتر یعنی دختر، بعد نامش صالحه محمدی و تاریخ تولدش، و اینجا ما نشته کردیم نو پاسپورت، و منظور به معنای عزیزه که صالحه پاسپورت نداره، به خاطر اون نشته کردیم نو پاسپورت. And then we'll put a son, Mujtaba, oops, Mohammadi, date of birth, first to the first, 1986. No passport, but national identity card or taskira number 1, 2. Oops, I'll just make something up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. و سوم سن به معنای بچه، مثلا بچه مرجع، نامش مجتبی محمدی است، تاریخ تولدش
0101 1966 0101 به خاطر از اینکه مثلا تاریخ تولد مشخص نیست، هر کسی که تاریخ تولد مشخص هسته اونجا نوشته میکنه، ولی ما گرفتیم 0101 1966 تاریخ تولدش است. ایران نشته کردیم که مثلا پاسپورت نداره اما کارت هویت یعنی تذکره داره. بعد نشته کردیم که مثلا نو پاسپورت بعد نشنال آیدنتی کارت، یعنی منظور عزیز که پاسپورت نداره ولی هویت کارت هویت یعنی تذکره داره که نمبر تذکرهش هم نشته کردیم. Okay, and then I'm going to go down and say Mazia is the wife of Australian citizen, what's another name? Zakaria Mohammadi, date of birth, and put his date of birth. What date of birth will I put for him? 1st of the 1st, 1978. And then passport number, sorry, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. و در پایین میایم معلومات شوهر مرزیه او را نوشته کنیم که مثلا در استرالیا هست و یا این رقم نوشته میکنیم که مرزیه خانم ذکریا محمدی که یک شهروند استرالیا هستند و تاریخ تولدشون چیزی که تاریخ تولدشون نسبی نوشته میکنیم و پاسپورت نمبر پاسپورتشون او رو نوشته میکنیم. Okay, and then because I'm worried that I might have a problem with my internet or computer and I might lose this, I'm going to click save so that I save it. به خاطر از اینکه مثلا بعضی موقع از بعضی کسا هم هست از خودم هم امین الله که مثلا اینترنت ما یکم ضعیف است، به خاطر از اینکه معلومات ها دوباره پس پاک نشه یا از پیشم گم نشه ما دکمه سیو فشار میتونیم تا مثلا سیو شود پیش بریم. Okay, and then I'm going to click on the pencil again because I want to add more information. و دوباره پس دمو مارک پنسل یا علامه پنسل که در طرف راست از سرزوی دکمه رو فشار میتونیم تا مثلا معلومات اضافی که میخوایم در اینجا درج کنیم بتونیم درج کنیم. So I'll click here and then I'll go back in and then I'll say the family are Hazara. They fled from their village. What village shall I put? Joy now. And have been living in refuge in, no, let's not make it too complicated. Let's just put, yeah, so sorry, the family are Hazara Shia. اینجا بعد روی علامه پنسل که دکمه رو فشار دادیم میخواستیم که معلومات اضافه کنیم در اینجا دوباره پس میاییم پایین و معلومات اضافی خود نوشته میکنیم که فرض مثال the family are Hazara Shia، یعنی منظورش از این که این فامیل شیعه هزاره هستن. And then here you can write a little Dostan Zindagi, giving a little bit of information about the reason that you fear harm, the reasons that you are in danger, and about your situation. بخاطر اینکه مثلا پیچیده نشه اینجا مثلا شما بعضین به بعدش مثلا معلوماتی که به خاطر از اینکه شما چه در خطر هستین مثلا چه اتفاقاتی با شما رخ میدهد
اونا رو تمامی شما نوشته میکنید اینجا. So here, yeah, so I won't keep writing anything now, but you'll be able to write whatever is relevant for your particular circumstances. در اینجا مثلا من خودم چیزی رو زیادتر اضافه نمیکنم، ولی شما میتونید هر چیزی که مثلا نظر به شرایطی که کنونی شما واقع هستین یا مثلا مشکلاتی که بر شما پیش اومده همش میتونید شما در اینجا نوشته کنید. And then one thing that I forgot is just if you didn't put the contact details for somebody in Australia in this section up here, it might be good to put that down in this section as well. So we can put, where should we put it? Here's contact details. And then whatever the contact details are. یک چیز دیگه که مهمه که مثلا از فکر ما قبلا در اون جایی که کسی که آدرسی که در استرالیا زندگی میکنه شما نوشتن، اگر مثلا شماره تماس یا راه تماس اونا رو در اونجا نوشته نکردن، میتونین در اینجا در پایین قسمی که نوشتن میتونین نوشته کنین. مثلا his contact details are، یعنی مثلا شماره تماس یا معلومات تماس اینها این است، شماره تلفن من نوشتین، بعد ایمیل آدرس شما نویسم. So then I'll click save again. بعدش دکمه سیو رو فشار میدم. So then with these registrations, it's important to put everyone from the same household or group in one registration. در این ثبت نام و در این درج نمودن مثلا راجستر نمودن مهم است که همه اعضای فامیلی که مثلا از چند نفر که در بین این یک فامیل هستن معلومات تمامی اونا رو باید شما درج کنید. So what was I going to say? So از یادم رفت. Yeah, so if you have already registered and you have done it maybe incorrectly, then you can go back in and make any changes to it. اگر شما قبلا مثلا این فرم رو خانه‌پری کردن و راجستر کردن و ثبت کردن، ولی مثلا حالا اگر می‌بینین اگر چیز اشتباه شده بود از پیشتون یا مثلا چیزی درست معلومات نداده بودن، شما برای میتونید که دوباره پس این صفحه خود حساب خودتون برین و معلوماتی که مثلا اشتباه بوده میتونید درست کنید دوباره تغییر بدین. Okay, and then when you come back out again, if you go back to the list of travelers, then when we're finished, we can click submit and log out. و وقتی که معلومات اونجا مکمل شد دوباره پس تیر در بالا در طرف دست چپ در بالا علامت تیر هست، اونا رو میزنید دوباره پس میرید روی صفحه قبلی و میتونید که در اونجا شما سابمیت یا لاگ اوت، یعنی منظورش از این که شما میتونید که فرم ثبت کنید در وزارت امور خارجه و از اینجا مثلا ساین اپ کنید، حسابتون رو بسته کنید. So here we go. It says your registration is now complete. You will receive any updates via email. وقتی که روی اون دکمه سابمیت این لاگ اوت شما فشار بدهید، یک پیام این قسمی در روی صفحهتون میاد که یعنی your registration is now complete. به معنای این که مثلا رجیستریشن ثبت نام شما
ثبت معلومات شما مکمل شده. You will receive any updates via email. یعنی منظورش هر مورد هر اپدیت یا هر معلومات اضافی که آمد از طریق ایمیل با شما فرستاده میشه. So we click OK. بعدش روی دکمه اوکی فشار میتیم. And then we're back to the start again. So ما دوباره پس از صفحه اولی میریم. then if you go back to your email, there's nothing in there. Bear in mind, this is a new email address. It just doesn't mean that I have no friends. No one's emailing me. 1 second. Yeah, so as you can see, it doesn't send an email now. There's nothing, and then you just have to wait, and then if there's any updates, then they'll email you. قسمت که شما در صفحه می‌بینید حالا ایمیل چیزی نیامده، ولی مثلا شما منتظر باشین براتون هر مورد یا معلومات اضافی اگر می‌خواستن یا بعد معلوماتایی که از طرف اونا ارائه میشه براتون در ایمیل میفرستن. Okay, so we hope that that has been helpful for you. And خب ما امیدوار هستیم که این همه یک همکاری یا کمک کننده بوده باشه با شما. And we sincerely hope all the best for the Afghan community and friends of the Afghan community. و ما آرزوی موفقیت داریم برای همه جامعه افغان ها و همه رفقا و اقوام که شما داریم. اوکی، بسیار تشکر شما، وقتی خوش و خداحافظ. خدا حافظ شما.